چرا رویاها واقعی تر از زندگی هن؟ تا حالا برات پیش اومده از یه خواب بیدار شی و چند ثانیه ندونی کجایی؟ اون لحظه که هنوز مطمئن نیستی واقعا بیداری یا هنوز توی اون رویایی. همون حسیه که ذهن آدم رو گیج میکنه، چون بعضی خوابها از زندگی واقعی هم واقعی تر به نظر میاد. شاید دلیلش اینه که توی رویا هیچ قانونی وجود نداره. نه زمان معنا داره، نه مکان، نه حتی منطق. اما با این حال همه چیز اونقدر طبیعی حس میشه که فکر میکنی آره این واقعیه. عجیبه نه؟ مغز ما خودش یه دنیا میسازه، بعد خودش هم باورش میکنه. مثلا توی خواب ممکنه کسی رو ببینی که سالهاست مرده، باش حرف بزنی، بخندی، حتی بغلش کنی و وقتی بیدار میشی دلت میگیره، انگار واقعا از دستش دادی دوباره، در حالی که اون فقط توی یه رویا بود. ولی چرا اون حس انقدر واقعی بود؟ دانشمندا میگن موقع خواب بخش‌هایی از مغز که احساسات رو کنترل میکنن خیلی فعالتر از وقت بیداری هن. برای همین خوابا ممکنه عجیب باشن ولی احساسشون عمیقه. تو ممکنه توی خواب گریه کنی و وقتی بیدار میشی هنوز چشمات خیس باشه، اما یه جور دیگه هم میشه بهش نگاه کرد. شاید رویا یه نوع زندگی دوم باشه، یه جایی که ذهنمون میره تا خودش باشه، بدون قضاوت، بدون ترس، بدون نقش. ما توی بیداری معمولا یه نقاب به صورت داریم، نقاب من خوبم، من قویم، من منطقیم. ولی توی خواب اون نقاب میفته، اونجا خود واقعیمون رو میبینیم. گاهی خواب باعث میشه روزها بهش فکر کنی، در حالی که یه روز عادی توی زندگیت ممکنه هیچ ردی از خودش نذاره. خوابها موندگارترن چون از ذهن میان، نه از بیرون، و ذهن جاییه که همه چیز اونجا شروع میشه و تموم میشه. یه جمله جالب هست که میگه شاید زندگی فقط خوابی طولانی باشه که هنوز ازش بیدار نشدیم. فکر کن، شاید اون لحظه‌ای که بیدار میشی در واقع از یه دنیای دیگه وارد دنیای جدیدی میشی. شاید مرز بین خواب و بیداری فقط یک خط باریک توی مغزه، اما اون طرفش یه واقعیت دیگه است. رویاها واقعی تر از زندگی هست، چون اونجا هیچ چیز رو پنهون نمی کنی. اونجا خودتی با همه ترسات، حسرتات، آرزوهات. و شاید دلیل این که ما میخوابیم اینه که یادمون بیاد هنوز یک بخش صادق و زنده توی درونمون هست که حتی روزمرگی هم نتونسته خفش کنه. پس اگه یک شب خواب دیدی داری پرواز میکنی، یا کسی رو دیدی که دلت براش تنگ شده بود، باور کن اون فقط یک تصویر نیست. شاید یه تکه از حقیقت باشه که فقط توی رویاها میشه دید.